بسیار بدی بوده. من ندیده بودم، وقتی دیدم واقعا تعجب کردم. بله. چون میشه توی کشور اسلامی، توی کشوری که همه ما داریم زندگی میکنیم، من واقعا چون ندیده بودم، دیشب خودم آقای کمیته اخلاق برام فرستاد، آقای اسدی مقدم گفت اینو ببین، اصلا عجیب بود. من از خود این شکل اینا مثل شیطان بود، یعنی اصلا مثل کاملا نمیدونم چه بود، ومپایر، دندونای خوناشا این حرفا اصلا تو فوتبال ما بخواد یه همچین چیزایی رو فدراسیون فوتبال چه ورودی میخواد کنه برای عدم تکرار این موضوع؟ چه ورود و کمیته اخلاق دیگه فرستاد. کمیته اخلاق همون دیشب ایشون رو احضار کرد، همون دیشب انشالله یه رأی مقتضی هم میده. حالا ببین اینجور چیزا رو باید با ارشاد و به نظر، نه اینکه بگم اصلا تنبیه نباید کرد، ولی باید یه